اما در خبری فوری که دقایقی پیش منتشر شد، مصطفی نیلی وکیل علی یونسی اعلام کرد که دادگاه تجدید نظر حکم 16 سال حبس او و امیر حسین مرادی دانشجویان نخبه زندانی را عیناً تایید کرده. بر این اساس حکم شدیدتر یعنی 10 سال حبس برای هر کدام از این دو قابل اجرا خواهد بود. همراه میشیم با رضا یونسی، برادر علی یونسی، دانشجوی زندانی. آقای یونسی، این حکم طی چه فرایندی تایید شده و چطور ابلاغ شده به وکیل؟ حکم دادگاه اولیه رو بدون هیچ بررسی دادگاه تجدید نظر تایید کرده و خیلی بدون هیچ گونه بررسی بوده و اخیرا ابلاغ شده به وکلا و اعتراضی که وکلا داشتن شامل چندی مورد بوده. یه سری اشکالات اشکالی گرفته بودن که اینها تخصص من نیست، ولی چیزی که از وکلا شنیدم اینه که اشکال گرفته بودن که وقتی اتهامات اولیه که وارد شده بود به علی و امیرحسین از جمله افساد فعل ارض، این اتهام برداشته شد طی روال دادگاه، بنابراین باید پرونده فرستاده میشد به شعبه دیگر. اتفاق نیفتاد. وکلا مستندی داشتن که نشون میداد اتهاماتی که زده شده غلط بوده، نشون میداد برای همون اتهاماتی که به علی و امیرحسین زده بودن از جمله تخریب چند پایگاه بسیج و سپاه چند نفر دیگه در حال حاضر محکوم شدن و زندانی هستند. همه استدلالات گذاشته بودن در برای لایه اعتراضی که فرستاده بودن به دادگاه تجدید نظر، ولی هیچ کدوم بررسی نشده و عیناً تایید شده. و مسائلی که مربوط به شکنجه علی و امیرحسین که مطرح شده بود، اونها را هم دادگاه تجدید نظر به هیچ وجه توجه نکرده که چیز عجیبی نیست در سیستم فاسد جمهوری اسلامی که به این موارد اصلا توجه نشده. مورد دیگه هم که وکلا گفتن اینی که الان 2 سال و 2 ماه هست که علی و امیرحسین در بند امنیتی 209 هستن که این هم حتی طبق خود قوانین جمهوری اسلامی خلاف است، ولی باز هم جمهوری اسلامی با قدرت دارن و کاری که میخوان انجام میدن. سپاسگزارم از توضیحات شما. رضا یونسی، برادر علی یونسی، دانشجوی زندانی، با ما همراه بودید.